در بزرگداشت هانری لوکلرک، مدافع بزرگ حقوق بشر و یکی از برجسته‌ترین وکلای تاریخ فرانسه. پاتریک بودوان، رئیس لیگ حقوق بشر فرانسه. هانری لوکلرک غیر قابل جایگزینی است. پاتریک بودوان، رئیس کنونی لیگ حقوق بشر، در مصاحبه با فرانس انفو درباره هانری لوکلرک، برجسته‌ترین وکیل فرانسه، گفت: گاهی گفته می شود هیچ کس غیر قابل جایگزین نیست، اما این حرف برای برخی افراد و به ویژه برای هانری لوکلرک نادرست است. او به واقع سبکی بسیار خاص داشت. صدای او بسیار گرم بود. به محض اینکه شروع به صحبت می کرد، صدایش فرد را متقاعد می کرد. او هنر اجتناب از افراط‌گرایی و جستجوی مداوم برای رویکردی عمیقاً انسانی داشت. بودوان همچنین به میراث چشمگیر هانری لوکلرک در لیگ حقوق بشر اشاره کرد و او را به عنوان پیر فرزانه ما، کسی که سرشار از دانش بود، توصیف کرد و افزود: او برای ما بسیار ارزشمند بود. پاتریک بودوان همچنین گفت: به نظر من امروز شاهد درگذشت یکی از بزرگترین وکلایی هستیم که همچنان در قید حیات بود. مارین تونلیه، نماینده مجلس ملی و رئیس حزب سبزهای فرانسه، در شبکه ایکس نوشت: عدالت یکی از بزرگان کانون وکلای خود و آزادی‌های عمومی یکی از بزرگترین مدافعان خودش را از دست داد. زندگی مبارزاتی هانری لوکلرک برای کرامت انسانی همچنان الهام بخش ما خواهد بود. فکر و احساسات ما همراه با خانواده اش است. روزنامه فرانسوی فیگارو هانری لوکلرک را شخصیتی برجسته از کانون وکلای فرانسه، مدافع پرشور آزادی‌های عمومی و وکیلی سخاوتمند توصیف کرد که از فصاحت پرسر و صدا که گوینده را خوشحال می‌کند اما لزوماً به نفع موکل نیست، پرهیز می‌کرد. فیگارو نوشت: وی تا آخرین نفس یک مدافع با وجدان انسانی باقی ماند. یک انسان دوست بزرگ که از سال 1995 تا 2000 رئیس افتخاری لیگ حقوق بشر و شهروندی فرانسه بود. او اولین کابینه وکالت خود را در محلات اعیان نشین پاریس مستقر کرد، اما خیلی سریع به یکی از مردمی ترین محلات پاریس نقل مکان کرد. این دفتر به نمادی تاریخی برای همه اهل وکالت و همه موکلین مستمند تبدیل شد که می توانند به بهای ناچیز عدالت را در آن بیابند. اسطوره کانون وکالت به رغم اینکه بالاترین نشان افتخار فرانسه را دریافت کرده بود، متواضع باقی ماند. وی در خاطراتش نوشته بود: به فرارسیدن صبح ایمان دارم. روزنامه پاریزیان درباره هانری لوکلرک نوشت: عدالت بدون صدای او وجود ندارد. این روزنامه یادآور شد که این کلمات به خوبی حرفه هانری لوکلرک را خلاصه می کنند. او یکی از بزرگترین حقوقدانان دوران ما بود که همیشه در پی به تصویر کشیدن حقیقت یک انسان بود تا مبارزه را در برابر قضاییه که می تواند خرد کننده و ناعادلانه باشد، عادلانه کند. هانری لوکلرک بیشک یکی از بزرگان دنیای قانون در عصر معاصر است. مجله لوپوان در مطلبی به مناسبت درگذشت هانری لوکلرک نوشت: وی که نامی بزرگ در کانون وکلای پاریس و رئیس پیشین لیگ حقوق بشر بود، با اشتیاق بسیاری به پرونده‌های بزرگ جنایی و همچنین تمام امور اجتماعی رسیدگی می‌کرد و در میان همتایان خود به عنوان یک مرجع برجسته شناخته می‌شد. بخش‌هایی از مصاحبه سیمای آزادی با هانری لوکلرک، برجسته‌ترین وکیل فرانسه، درباره حکم منع تعقیب کامل در پرونده 17 ژوئن.
مصاحبه سیمای آزادی با هانری لوکلرک برجسته‌ترین وکیل فرانسه درباره حکم منع تعقیب کامل در پرونده 17 ژوئن. Eh bien, mon sentiment est que nous avons perdu beaucoup de temps, que la justice française a perdu beaucoup de temps, beaucoup d'efforts pour arriver à ce dont j'étais convaincu depuis le premier jour, à savoir que ce dossier était vide, absolument vide. L'idée était en définitive de considérer que ceux qui résistaient en Iran étaient forcément des terroristes et que leur organisation, leur volonté de combattre ne pouvait déboucher que sur des poursuites pour terrorisme. Or, je disais premièrement que l'on a raison de résister et deuxièmement que les actes terroristes sont des actes terroristes en soi et qu'en circonstance, il n'y en avait pas. Et il a fallu beaucoup de temps pour y arriver, sans doute parce que le déclenchement de cette affaire avait des causes plus commerciales et économiques que politiques et que ça a été difficile. Et il a fallu que les juges imposent la décision de non-lieu dans cette affaire. Mais là, nous étions en face d'un dossier véritablement vide. C'est-à-dire, ce que nous avons quelquefois jugé, ce sont des actes de résistance, des actes de protestation, des actes de manifestation qui existent, des actes qui sont quelquefois des actes durs, voire violents, pour résister à une autre violence qui est la violence de l'État dictateur. En les circonstances, le juge français n'avait rien de tout cela. Il supposait seulement. Il avait des dénonciations par le régime des mollahs. Ça, oui, il y avait des dénonciations. Aussi avec quelque chose d'assez original, c'est-à-dire qu'il avait affaire, nous défendions bien entendu des gens qui défendaient des valeurs très importantes, mais en même temps, les actes qu'ils avaient commis n'étaient pas, ou qu'on leur reprochait, n'étaient même pas sérieusement dénoncés. Il n'y avait rien dans ce dossier, rien. Donc je suis très content que la justice française soit arrivée à reconnaître l'innocence des Moudjahidines. Et nous avons vu ceux qui résistaient, ce qui est un droit. Le droit à la résistance à l'oppression est un des 4 droits fondamentaux qui ont été reconnus par la Déclaration des droits de l'homme de notre révolution à nous en 1789. Résister à l'oppression.